ادب دارم، همکاران خوب و پرتلاشم در برنامه فوتبال برتر و از این لحظه به بعد هم با سوت آقای وحید کاظمی آخرین بازی نیم فصل رقابت لیگ برتر در ورزشگاه نقش جهان بین آبی پوشان استقلال و طلایی پوشان فولاد مبارکه سپاهان آغاز شد. فاصله بیشتری رو با رقبا ایجاد کنه، ارسال روی دروازه و موقعیت بازی است که از روی دروازه بدین سری دارن حرکت رو انجام میدن. کوشکی از استقلال توپ رو در اختیار داره، داخل محوطه جریمه، فرصت برای بازیکنان به بیرون رفت و اینم موقعیتیه که کوشکی آریا یوسفی رو از پیش رو برداز کوتاه کارو انجام میدن. کوشکی میفرسته، خوبم میفرسته روی دروازه، تو برگشت داده میشه، یه بار دیگه داخل محوطه جریمه فشار مورد بازبینی قرار میدن. ببینیم اتفاقی افتاده اونجا در محوطه جریمه یا نه. موقعیتی که نصیب بازیکنان استقلال شده بود روی حرکتی از کنار کوشکی و دنبال میکنن. حالا صحنه رو میبینید، هم وحید کاظمی میبینه هم شما بینندگان عزیز و ارجمند از این نما که اگر اتفاقی افتاده باشه با حالا داره اعلام میکنه که چه اتفاقی رخ داده برای حاضران در ورزشگاه. پنالتی رو اعلام کرده برای استقلال. 457 روز این همون صحنه بود که پنالتی اعلام شد. ببینیم استقلال طلسم شکنی میکنه در ورزشگاه نقش جهان یا نه. این صحنه رو فکر میکنم همه بازیکنان پشت محوطه جریمه نگاهشون به این صحنه هست. آسانی میزنه و گل برای استقلال روی ضربه پنالتی یاسر آسانی و استقلالی حالا 1-0 جلو میافتن. حساب کار 1-0 میشه و واقعا دیگه کاری هم از دستان حسینی روی این صحنه بر نمی اومد. 1-0 با این ضربه پنالتی محکم یاسر آسانی برای استقلال و این نویده بازی جذاب. تیمی که فاصله رو ایجاد کرد، یه موقعیت و گل برای سپاهان خیلی زود. حساس و تماشای استقلال سپاهان این ضربه شیرجوار محمد عسکری، چه کار که نمیکنه این هفته ها این پسر جوان. البته به نظر رسید که آشور ماتوف هم یه اثر گذاشته. آره یه موقعیت دیگه، فرصت برای ضربه زنی، تو برگشت داده میشه از مدافعین استقلال، یه ضربه از راه دور. آخرین لحظه آدان تن به کرنر میده. آدان توپ رو از زیر طاق دروازه به این شکل در آورد. مطرح و پر افتخار فوتبالمون. یه پاس به جلوی دیگه، آریا یوسفی فرصت داره، یک کاتبک رو به عقب، حالا فرصت برای ضربه زنی ریکاردو آلوز. چه اتفاقی افتاد؟ ضربه ریکاردو آلوز که به تیر دروازه خورد، با پای چپم زد، خوبم زد. برمیگردونه دوباره بازیکنان استقلال توپ رو در اختیار گرفتن. یه ضربه محکم و سرکش پاسخ میدن. این ضربه یه پای چپ محکمی که از حرکت بازیکنان آبی پوش استقلال، یه ضربه محکم از جذابیتش زیاد میشه و سرمای هوا دیگه. یه حرکت، حالا موقعیت، دوباره توپو گرفتن، یه پاس رو به عقب، یه ضربه از راه دور. تراکتور گرفت این دروازه‌بان با تجربه. از این نما ببینیم ضربه رو که آریا یوسفی به عرض میزنه، خود آریا روی پای چپش هست، یه پاس در عرض، دوباره ریکاردو آلوز. ببینیم در این نما روی پاس آریا یوسفی و ضربه‌ای که به این شکل عبور کرد و به بیرون رفت. از این نما هم میبینید سانچز یه بازیکن در مقابلش هست، میخواد بفرسته، میفرسته، این کارم خوب انجام میده، اما فرستادن که نرسید به موقعیت. یاسر آسانی میفرسته توپ رو. از این نما هم میبینید اینجا توپو تند و تیز، حرکت سانچز، یه پاس به جلوی دیگه، موقعیت برای ضربه زنی. این ضربه محکمه. اتفاق دیگری در این صحنه میفته، حدادی ضربه رو میزنه و خوبم زد انصافاً که برای ارسال هردانی بلند میفرسته و اثر میگذاره. لحظه ای پاس، یه ارسال روی دروازه، یه موقعیت،
تیر دروازه این بار به کمک سپاهانی ها میاد. دوباره از اون سمت جا برای ارسال توپ میاد روی دروازه، یه ضربه سر دیگه بیرون رفت. ارسال خوبی که انجام شده اینجا در چندین مرحله نزدیک بود فکر میکنم آلوز دروازه رو باز بکنه. سرعت بازی و حساسیت بازی باعث میشه که یحکا بازیکنان دو تیم دچار هردانی، کوشکی بازیکن ریز نقش استقلالی ها ضربه رو میزنه و یه حرکت بازی ادامه پیدا میکنه برای تیم سپاهان. یه پاس رو به عقب، یه ضربه از راه دور، آنتونی آدان در خط دفاعی توپو دور میکنه. ببینید این ضربه ای است که زده شد و حتی انجام میشه در تیر یک موقعیت روز به چشمی توپ رو در میاره. دوباره یه ضربه فنی که این ضربه فنی رو زد، از همه عبور کرد و تیم آقای ساپینتو یه ارسال روی دروازه، یه ضربه سر فرا میخونه. ببینید این ارسال آسانی و چشمی ضربه سر رو زد اگر نبود. دوباره موقعیت برای حدادی، یه پاس به جلو، یاسر آسانی به توپ رسید. ببینید کاملا در جلال‌الدین مشریفوف میفرسته، خوبم این کار رو انجام میده. سعید سحرخیزان بود فکر کنم. پدران عزیز، یه حرکت موقعیت برای بازیکنان استقلال، فرصت هست ببینیم چه کار خواهند کرد با این موقعیت. فرصت برای استقلال، یه ضربه سرکش کماکان آسانی، موقعیت برای استقلال. استقلالیا چه کار خواهند کرد، چه توپی گرفت، چه موقعیتی و گل برای استقلال. خاطره آیاندو پاتوسی، قلیزاده دروازه رو باز میکنه به پیروزی برسن. ببینید این ضربه سر رو خوب گرفت و این نوک پا. ببینید محمدی هم نتونست توپ رو از داخل دروازه بیرون بکشه و خود قلیزاده اومد کار رو تمام کرد. این گل حالا امید رو در دل هواداران استقلال زنده میکنه. ببینید اینجا خیلی دیر محمدی توپو زد، بازی خوبی رو انجام دادن، اما فکر میکنم که میتونست تعویضای بهتری برای سپاهان تو این مسابقه باشه. یه ضربه از راه دور و توپ رو اونجا جمع و جور میکنه احسان آقاصفی. خود آقاصفی درگیر اشتباه میکنه. موقعیت برای تیم استقلال و سحرخیزان، موقعیت برای سپاهانی ها. میلاد زکیپور میخواد عبور کنه و بفرسته، اجازه کارو نمیدن، توپم میخوره به خودش. سوت پایان بازی به صدا در میاد. پیروزی ارزشمند استقلال.